बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दमनी फैमिली शो के जंग जदल माबैन जन शोहर इजाद मुशा व या खानेशी तलखी पैदा मुशा अस खुद खो असबाब व फैक्टर्स व इल्लतहाई बसियार ज़्यादा दरा अवामिल बसियार ज़्यादा दरा कि बायत शोहर व जन बायत तरफ ये अवामिल तवज्जो बिदा यकशी मा वीडियो जोर कदा दो मसखातिरी तरबियत औलाद است که هر کدام میخواهد مطابق میل از خود مطابق فکر از خود امو پوینت آف ویو از خود چی و غلط چی روز تو رو میخواهد تربیت کنه بس کلیشش ایجاد میشن لیکن یک مسئله ای که بسیار زیاد در دوران امزی تیسیس از ما که دومستیک وایلنس اگینست وومن است ما بررسی که ام نکته ای که ما پیدا کردم یا در زور رسیدم او درباره ازی مشاجره ها و روزمره اختلافات است که یکی از وجوهات از این روزمره اختلافات اناپرستی زن و شوهر است. یعنی شوهر مردم اناپرست است و زنم اناپرست است. اگر مو منی روایات کنی اناپرستی یعنی خودغرضی و طرف از خود توجه دو که خالی نظر از مسیح باشه و یک سلفیشنس انسان باشه این مزمت شده. إذا اگر د مسئله اخلاقی و صفت رزیله مو توجه نکنی و د مسئله خانوادگی هم هر کدام از مو خودغرضی خونی شو بدی اناپرستی خونی شو بدی او خانه تباه میشه او خانه برباد میشه او خانه منیش جنگ و جدل است او خانه اولادها از بین کست موره لذا ای اناپرستی را طرفش باید زن شوهر توجه بده واقعا اگر شوهر زید منیشی باید و خودغرضی ما بینشی باید و طرف زی صفت توجه نده دیگه هیچ کس را گپش گوش نمونه یعنی شاید سالها سال زندگیش تیر شنه و ای حق بجانب خود خیال کنه و همیتر زن اگر ای زن طرف امزو ازی صفتی رزیله توجه نده امکان داره که سالها سال 50 سال 60 سال بعدم خود خور حق بجانب خیال کنه و شوهر خور مورد الزام تیراو کنه یا مجرم خیال کنه و تبایی خانه را و تبایی زو فیملی خور ایره نسبت بده به شوهر خو یا شوهر نسبت بده به زن خو باور کنین که اگر مو کم ذره د زندگی خو خدا را بیری اگر کم ذره زندگی خو نرمیش پیدا کنی کم زندگی خو عفو درگذر پیدا کنی اگر د زندگی خو تحمل پیدا کنی مشکلات حل میشه البته ای که میگم تحمل ممکنه بعضیا بگم ما 50 سال 30 سال 20 سال ما زن خود تحمل کردم یا زن بگم ما شوی خود تحمل کردم گیری گو عالم اگر نره گیری گو ماهر نفسیات اگر نره و بریخ کار نکرده باشه امکان داره که بگم ما تا زندگی خود تحملم کردم ای زن را یا ای زن بگم ما شوهر خود تحمل کردم یعنی یک تحمل یا یک صبر کاذب معنی شی دروغ والا اپنے وجود چی پیدا میشه و این خیال که ما پورا زندگی خو زن را برداشت کردم یا زن میگه ما پورا زندگی ای شوهر خود ما برداشت کردم لذا کم سر انسان توجه بده و طرف امزی صفتی رزیله امزو خاطر من دین مقدس اسلام درباره اخلاق بسیار زیاد توجه داده وقتی که مسئله حقوق خانوادگی بیس میشه منی مسائل امزی فیملی شوز اونایی که حقوق دان هستن اونایی که جامعه شناس هستن اونها امیر میگه که از حق دیگه خو ادا کردو پیش اخلاق خانواده بسیار مهم است اخلاق در خانواده بسیار ضروری است انسان کم ذره صبر کنه انسان کم ذره کوتاه باید اگر میگن زن شوهر شی بدقار است و دگب گب قار شی باور کین ما بعضی زنها رو میشناسم که امزی کدمزی بدقار ترین و بدخوی ترین شوی خود تیر کده و آخری شوی شرام شده اگر او یک گپ تو دوباره در مقابل چی 4-5 جمله دیگه بگی بس او خانه جنگ و جدل میشه زبات تو شوی خود مورد الزام تیراو نمیتونی امیتر اگر مرد بعضی از کارهای زن خود تغافل کنه یعنی غفلت کنه بگه ٹھیک پروا نداره ما این کار ما د غمش نیست و ما باید صبر و حوصله کنم خدا برکت مینه زمین زندگی انسان خدا زندگی انسان را آسایش منیش پیدا مونه لذا انشالله ما آهسته آهسته درباره فیملی شوز اصول شی و پرنسپل شی مطالب گفتم موری ایره ما امروز آمدم در دانشگاه یونیورسیتی خو متر گفتم وقت بود استاد ما در کم بیزی بود گفتم یک ویدیو جور کنم و برای شما عزیزان محترم بیان کنم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.